نیست عکس کن. آنایتا ماما من تا میام از تا یواشکی فیلم بگیرم فلش گوشیم روشن میشه. گفتم خاموشش. آنایتا دارم یواشکی ازت فیلم میگیرم. فلش مونمزم داره فیلم میگیره. روشن شیم. اینقدر کر لباسش. خب حالا موهاشو بکش. خودم هم میخوام توش بگم. حالا خودم هم میخوام موه این خیلی راحت بگیشم از خودم. چرا؟ مسیر دهنه کوسه نیافتی شنام شده پاچه لفتی همه زنگ بزن. شماره‌شو ندارم. چی؟ بریم خب دبی. بریم دبی؟ باش من بریم دبی زنیم. باش میریم دبی مسافرت.